یعنی دویم چیز تاریخی سپسنته معبد بودایی. معبد بودایی توی دوره برای مردم فرانگ برای مردم فرانگ یک تمام وخون معلوم نتو که معبد بودایی معبد بودایی های او بس د طول د دوره دور دراز چی تاریخ هایت زینه معبدش های دما ازمت چیز بود پور یو کرد که بیت پاچاتو نص دودی از زینهش لکن مردمش دیشتی که اهم جایی چیزی و بزرگ خب یا بزیارت کرده خب یارش خاطی خدای پود برای این چیز کنن سپس نداره نیودا از که معبد سوست یه سوتگار ادا سوتگار لوپ خالق پود چور ما از که کنن خدای پود نیبا سوت غالب ادا معبد سوست که همچون یادگاری تاریخی لکر پرچندی که هم معبدی ایا پود چور ادا معبدن تیجتی چیزن بروبر نویزید های سال 79 ایا انستیتوت چه تاریخ و مردم شناسی آمده دانشن کوی وزدی کوی ارخیولوگ ساتشتور رخشوی خنن افریوتی درم شخص دی پوستی و یون 79 تا 80 یان معلوم بید که خودت معبد بودایی توید و گرد معبد خب دیواری بلند بود که جون بود در آمدگاه توید که جنوب نکرد طرف شمال نگهتون در آمدگاه توید در آمدگاه حتی یه چیز به تو یه شور خنم وقتی که پشت بسای ای شور نیشتی بعد چیزای آرایشی نیشتی چیز اسباب انجامی که برای زندگی برده کار شد که هم بودا بره ایاش نیشتی های بعضی چیزی دیگر اون چیز معلوم نتود خیلی چیزا بهش گفتی های دیدی که ایت معبد تا دوره شوروی او بود کنن یا بودی از که دیوارش گرد ایت معبد سپید که اوش اندکی بلند بود و هذا دوره شوروی هم چیز جای تاریخی رو سامیت رتیه یا غیر چیزش گفت محافظت لکن در بعض نقطه مثال چی دارش اتیوپ نکرده گفتم که مثال میاد ادغار بخینه که تاجون درم گراج شد که تام بعضی چیزا استفاده خو معبد بغیر چیز خی معبد بوزینه که اون چی بوزینه اما اصل قدیم ورق که آیا بودایش حتی بنیاد دیوار سدید که بعد صدا بران ورق یعنی خی مثل مردیم بعضی مال خی بعضی خود سرانه یخسرن خط بده بوزینه دیگری لوا کرتی گفت با 5 زینه لکن وقتی که امت رایبون بودایش که وزن چه خطای نت چیزن یاش بخانی که هم رنگ 5 زینگی چیزش توی خطای بتای ده چیز بتای عدد خطای اتم معبدی چیز بودایش توی خیلی یا نی بارنگ برو سات آرنگ نو قبول کرد که معبدی 5 زینگی بودایی سام وچن توی ایت بودا بنی چیز سک باوی خنن غار کی قلوب لکه یا چیز با معلوم که اوش با بودایش او خود تخمینا از قریب که چون میگم 80 نفر خلق تا آزاد بیست یا بی جای تاریخی سوبست یعنی عجایبم که یا نو درآمدگاه تانگ یه بعد مقصد اون که درآمدگاه تانگ خود برای چی برای ممکن یا اچکی موین در بارکی ممکن اون جایی که تاب خد میشد یا بعضیش خاند که ممکن زمستان تدالت یا 4 طرف سوخت وقت میتونه بار درست که اون شیوه معلوم که تاریخی که بده تو خود